آیا تا به حال براتون پیش اومده که همسر یا حتی دوستان پسر خودتون، برادر خودتون رو به خاطر نوسانات خلقی که در یک زمان خاصی از ماه برای اونها اتفاق میفته و از خودتون بپرسید که آیا اونها هم در حال گذروندن سندروم پیش از قاعدگی هستن، PMS در خانوم ها که من قبلا درباره اون صحبت کردم؟ اگر شما هم این احساس رو دارید، باید بهتون بگم شاید غریزه درونی شما اشتباه نباشه. امروز میخوام درباره این صحبت کنم، پس لطفاً تا آخر این ویدیو با من همراه. سلام، من رضوان شکارچی هستم، روانشناس، سکس‌تراپیست و زوج درمانگر. به کمک این ویدیوهای آموزشی من به شما کمک می‌کنم که زندگی جنسی و عاطفی بهتر و لذت بخش‌تری داشته باشید. لطفاً اگر اولین بار هست که کانال من رو می‌بینید و احساس می‌کنید که به این آموزش‌ها احتیاج دارید، فراموش نکنید که سابسکرایب کنید و اون زنگوله رو هم روشن کنید که به محض آپلود ویدیو جدید به شما اعلام بشه. همینطور من آیدی اینستاگرامم رو اینجا می‌نویسم، اگر وقت مشاوره بخواید می‌تونید اونجا با من در ارتباط باشید. مثل همیشه نظرات خودتون رو در قسمت کامنت ها برای من بنویسید. آیا مردان هم PMS رو پشت سر میذارن؟ خب پاسخ ساده است، البته که نه. اما مردها یک چیز کاملا متفاوت به نام IMS که مخفف Irritable Male Syndrome یا سندروم مرد تحریک پذیر هستش که میتونه علائم PMS رو در اونها تقلید کنه و باعث نوسانات خلقی در اونها بشه. در واقع این اصطلاح رو اولین بار یک روان درمانگر جد دایموند ابداع کرد که چرا مردان طعمه نوسانات هورمونی خودشون میشن. IMS دقیقا چیه؟ در واقع سندروم مردانه تحریک پذیر رو میتونیم به عنوان حالتی از حساسیت، ناامیدی، استراب و یا خشم تعریف کرد که در مردها گاهن رخ میده و با تغییرات بیوشیمیایی، نوسانات هورمونی، استرس و از دست دادن هویت مردانه برای اونها ممکنه که به همراه باشه. در واقع نوسانات خلقی در مردان یکی از علائم اولیه آندروپوز هستش. تحریک پذیری در نتیجه عدم تعادل هورمونی یک واقعیت هستش، به خصوص که برای مردان بین 40 تا 60 ساله اتفاق میفته. دقیقاً چه چیزی باعث IMS میشه؟ همونطور که گفتم این اصطلاح برای نوسانات خلقی در مردها به کار میره. در واقع تحریک پذیری در مردان اغلب به دلیل سطح بالای کورتیزول که باعث استرس میشه و سطح پایین تستوسترون در اونها هستش. بعضی از مردها با رفتار کردن پاسخ میدن، در حالی که بعضی دیگه از افراد اون رو حفظ کرده و در واقع پرخاشگری نمیکنن و به صورت افسردگی خودشون رو نشون میدن. اگرچه سندروم مرد تحریک پذیری یا IMS اغلب به دلیل استرس زیاد و سطح پایین تستوسترون در مردها اتفاق میفته، سطوح بالای استروژن نیز میتونه باعث این تحریک پذیری در مردها بشه. در واقع منبع اصلی این عدم تعادل کاهش سطح تستوسترون و مرتبط با آندروپوز و یا پیری هستش. عوامل دیگه ای از جمله افزایش وزن هم میتونه در نوسانات خلقی مرتبط با آندروپوز در مردها نقش داشته باشه. در واقع این باعث میشه که سلولهای چربی استروژن رو بیشتری تولید کنه و هرچه سطح استروژن بیشتر باشه و سطح تستوسترون کاهش پیدا کنه، احتمال تحریک پذیری در مردها بیشتر هستش. علاوه بر این، سطح بالای هورمون استرس کورتیزول، بهش هم اشاره کردم، باعث کاهش سطح تستوسترون در مردها میشه که باعث افزایش احتمال نوسانات خلقی در مردها میشه. همچنین بعضی از داروها میتونه باعث این عدم تعادل هورمونی در مردها بشه. آیا درمان هم داره؟ در واقع مردانی که این IMS رو تجربه میکنن اغلب در انکار هستن و در واقع از همه ایراد میگیرن به جز خودشون. به عنوان یک مرد، برای اونها تشخیص و یا اعتراف به این که یک مشکلی در اونها وجود داره و باید یک چیزی رو تغییر بدن دشوار هستش. در واقع مشکلات هورمونی اغلب برای زنها مسئله هستش که برای خانومها در نظر گرفته میشه و متاسفانه افراد فکر میکنن فقط زنها با اونها مواجه هستن. حقیقت اینه که شما دیوانه نیستید و فقط یک چیزی اشتباه هستش که میتونید برای بهبود اون کارهایی رو انجام بدید. در واقع آزمایش هورمون مردانه اولین قدم برای تعیین سطح هورمون‌های شما هستش. همچنین هورمون درمانی بیولوژیکی که یک برنامه غذایی سفارشی هستش و یا تغییر سبک زندگی میتونه به شما کمک کنه که در واقع این اختلال رو درمان کنید.
متاسفانه اکثریت ما اصلا مردها رو با هورمون ها در واقع مرتبط نمیدونیم و فقط خانم ها رو در نظر میگیریم و همینطور که ما خانم ها توقع داریم که در دوران در واقع پریود و یا پی ام اس مردها ما رو درک کنند و بفهمند، خانم ها اینجا وظیفه شما این هستش که با همسر و یا پارتنرتون صحبت کنید اگر دچار این در واقع نوسانات هورمونی هستش و سعی کنید که با بدخلقی ها و یا نگرانی های اون راه حلش رو پیدا کنید و همونطور که شما توقع دارید که در زمان پریودی و یا پی ام اس به شما احترام گذاشته بشه، شما هم در این دوره میتونید به همسرتون کمک کنید. به صورت خلاصه، سندرم مرد تحریک پذیر یک حالت رفتاری عصبی، تحریک پذیری، بی حالتی و افسردگی هستش که در مردان بالغ به دنبال ترک تستوسترون رخ میده. دلایل مختلفی وجود داره که میتونه باعث این نوسانات خلقی بشه، اما ساده ترین اونها کاهش سطح تستوسترون در افراد که به دنبال اون افزایش سطح کورتیزول و استرس هستش که حتی کوچکترین تغییرات در رژیم غذایی و تغییرات بیوشیمی میتونه واقعا مردها رو بدخلق کنه. همینطور یک نکته رو که باید در نظر داشته باشید، سطح تستوسترون در مردان با افزایش سن کاهش پیدا میکنه و با بدخلقی در اونها ارتباط هست، مرتبط هستش. اون که با من همراه بودید، امیدوارم که این ویدیو هم مفید باشه. اگر احساس میکنید که دوستان شما هم این ویدیو رو نیاز دارن، حتما با اونها به اشتراک بذارید. اگر مرد هستید که این ویدیو رو تماشا میکنید، برای من در قسمت کامنت ها بنویسید آیا گاهن این حالت ها و یا این نوسانات خلقی رو تجربه میکنید یا نه.